زنی که قبل از تولد می آمد. اون موقع 12 سالم بود. سنی که نه بچه‌ای نه بزرگ. فقط خیلی چیزا رو نصف نیمه میفهمی و همون نصف نیمه ها بیشتر از واقعیت میترسوننت. اون روز ظهر مثل همیشه از مدرسه برگشتم خونه. هوا گرم بود، خسته بودم. ناهار رو خوردم و آماده شدم برم توی اتاق کمی دراز بکشم. هنوز پام به اتاق نرسیده بود که زنگ خونه به صدا در اومد. در رو که باز کردم سهیلا خانم بود. آشنا بود، رفت و آمد داشت. ولی دیدنش توی اون ساعت غیر عادی بود. سلام و احوالپرسی کردیم، دعوتش کردم بیاد داخل. مادرم هم اومد و گرم صحبت شدن. من رفتم چای ریختم، 2 استکان نلبکی، قاشق. همه چیز عادی. چایا رو گذاشتم روی میز و چند دقیقه نشستم. بعد به مادرم گفتم میرم اتاق تا تکالیفمو انجام بدم. دروغ گفتم. نه حال درس داشتم نه حوصله. روی زمین دراز کشیدم. سرمو گذاشتم روی دستم. در نیمه باز بود. صدای حرفاشون واضح می اومد. اول گوش نمی دادم ولی کلمه ها کم کم خودشون اومدن توی گوشم. سهیلا خانم داشت درباره یکی از زنای محله حرف می زد. باردار بود چند ماهه. گفت چند وقت حالش عجیب شده. شبا جیغ میزنه. کابوس میبینه. امروز صبح بردنش بیمارستان. بعد صداشو آورد پایین. همین باعث شد گوشام تیز بشه. گفت خودش میگه شبا جن میاد سراغم، آل میاد. اون زن گفته بود هر شب موقع خواب یه پیرزن خمیده با بدن استخونی میاد میشینه روی سینه‌اش. نفسش بند میاد، صداش در نمیاد، هرچی داد میزنه کسی نمیشنوه. اون لحظه بدنم مرمور شد. احساس کردم اتاق سردتر شده. مادرم گفت این چیزا برای زن باردار پیش میاد و بعدش اشتباهش همینجا بود. شروع کرد از خودش گفتن. گفت وقتی منو باردار بوده یه شب نصف شب از خواب میپره. میبینه یه سایه از در بسته اتاق رد میشه و میاد داخل. چند ثانیه گوشه اتاق وای میسته. نگاهش میکنه. چهرش وحشتناک بود. بعد مثل دود میره بالا و ناپدید میشه. من همونجا توی اتاق نشستم. نفس کشیدنم سنگین شده بود. ولی هنوز بدترین بخشش نیومده بود. سهیلا خانم گفت ده من از این بدترش رو دیدم. گفت موقع بارداری پسرش شبا یه شبح سفید پوشو میدیده که گوشه اتاق میسته. اولش اهمیت نداد اما هرچه زمان میگذشت حضورش پررنگ‌تر میشد. روزا حس میکرد یکی کنارش راه میره. درا خود به خود باز میشن. شیر آب صدا میداد. پرده ها تکون میخوردن. گفت یه شب چشاشو بسته بود که با صدای مردونه ای صداش کرد. اسمشو گفته. چشم باز کرد دید شبح کنار تختش نشسته. بهش گفته پاشو آب بخور. بچه تشنه است. از ترس پتو رو کشیده رو سرش ولی پتو با زور از روش کشیده شد. اون لحظه شبح رو ندید. آب خورده برگشته زیر پتو. چند ثانیه بعد دوباره دیدش. این بار نشسته. شکمش اونقدر بزرگ بود که طبیعی نبوده، بیش از حد بزرگ. وقتی به صورتش نگاه کرد یه لبخند کج و زشت روی لباش بود. لبخندی که انگار مسخرش میکرد. و بعد شبح گفته 4 روز دیگه بچت به دنیا میاد و دقیقاً 4 روز بعد بچه به دنیا اومد. بعد از اون شبح هنوز بعضی وقتا میاد. گاهی اسمش رو صدا میکنه ولی دیگه نگاهش نمیکنه. بعد از تموم شدن حرفا سکوت افتاد. نه صدای چایی
نه حرف و حتی نفس کشیدن. و من دیگه نتونستم تحمل کنم. سرم گیج رفت، بدنم لرزید، از هوش رفتم. وقتی به هوش اومدم حالم بد بود. مادرم بردن درمانگاه، دارو دادن، شب کابوس دیدم. همون شب با شکم بزرگ و لبخند زشت. 2 روز مدرسه نرفتم. سالا گذشت، بزرگ شدم، چیزایی یاد گرفتم، چیزایی شنیدم. ولی همیشه یه سوال توی ذهنم بود: چرا این اتفاقا برای اکثر خانمای باردار پیش میاد؟ آیا اینا واقعی هستن یا فقط تو ذهن ما ساخته میشن؟ وقتی خودم باردار شدم خاطرات برگشتن. شبا قبل از خواب ناخودآگاه به گوشه اتاق نگاه میکردم. نه به دلیل اینکه چیزی میدیدم، بلکه از ترس میخواستم مطمئن بشم چیزی نیست. شب اول نزدیک ساعت 2 خونه ساکت بود. فقط صدای تیک تیک ساعت و باد پنجره شنیده میشد. دستم روی شکمم بود و قلبم تند میزد. حس کردم حضور کسی رو حس میکنم بدون اینکه ببینمش. شب بعد پرده اتاق یکم تکون خورد. آروم اما واضح. صدای نفس کشیدن آرومی شنیدم. نه از محیط، بلکه توی ذهنم. شبای بعد شب هر شب برمیگشت. اول فقط حس حضور بود. گوشه اتاق کنار تخت. بعد پرده ها تکون میخوردن. سایه های سری از دیوار رد میشدن. اما هیچ چیز واضح نبود. یه شب چراغ اتاق رو روشن نکردم. نمیخواستم ببینمش. دوباره همون حس سنگین اومد. دستامو روی شکمم گذاشتم و سرم رو روی بالش فرو بردم. بعد صدای آرومی اسممو صدا زد. نه بلند نه واضح، فقط آروم. نفسم بند اومد. یه شب نزدیک صبح نیمه بیدار بودم. شبح کنار تخت نشسته بود. شکم بزرگ و غیر عادی داشت. لبخند زشتی داشت و انگار منو مسخره میکرد. صدای توی ذهنم گفت: میبینی؟ آماده ای یا هنوز نمیخوای قبول کنی که اینجایی؟ قلبم ریخت. چشمو بستم و نتونستم حرکت کنم. شبح تکون خورد اما حمله نکرد. فقط نزدیک تر شد. تمام شب با دستای روی شکمم و لرزان گذشت. صبح که شد شبح ناپدید شد، اما اثرش روی من موند. نفس سنگین، قلب تند، بدن سرد و لرزون. روزا هم اثراتش باقی بود. وسایل خونه جا به جا می شدن. پرده ها خود به خود حرکت می کردن. شیره ها باز و بسته می شدن. صداهای عجیب و آرومی شنیده می شد. هر شب قبل از خواب نفس نفس می زدم و انتظار حضور شبح داشتم. کم کم حالم بد شد. اشتهام کم شد و ترس آرومی وارد زندگی روزمرم شد. وقتی بچه‌م به دنیا اومد آرامش نسبی برقرار شد. شبح دیگه ظاهر نشد یا شاید من دیگه نتونستم حضورش رو حس کنم. اما شبا گاهی صدای آروم نفس یا حس حضور برمیگشت. بدنم هنوز با لرزیدن به یاد شبای بارداری واکنش نشون میده. هیچ وقت نمیتونم بگم چه واقعی بود و چه توهم ذهنی. اما نتیجه برای من روشنه. بعضی چیزا قبل از تولد ما میان و بعضی چیزا هیچ وقت نمیرن. اونا آرومن اما همیشه گوشه از ذهن و زندگی ما رو اشغال میکنن. هر شب قبل از خواب دست روی شکمم میذارم. نفس عمیق میکشم و میدونم که شبح هنوز اونجاست. آروم، صبور، منتظر.